برای دیدن اینکه چطور چاپ و رسانه به زبانهای ملی مشروعیت بخشید، تاریخ زبان ایتالیایی یک مثال بی‌نظیره. این داستان نشون میده که زبان ملی یک پدیده طبیعی و از پیش موجود نیست، بلکه یک برساخته فرهنگی و تاریخی که رسانه در اون نقش حیاتی ایفا میکنه. سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از مغز خره که تقدیم حضورتون میشه. داریم با هم در رسانه و فلسفه و جامعه چرخ میزنیم و کیف میکنیم. بعد از فروپاشی امپراتوری روم غربی در قرن پنجم میلادی، وحدت سیاسی و فرهنگی شبه جزیره ایتالیا هم از هم میپاشه و زبان لاتین عامیانه یا وولگار لاتینی هم که اونجا داره صحبت میشه در مناطق مختلف تحت تأثیر زبانهای مهاجمانی که به اون مناطق حمله میکنن مثل لومباردها و نورمنها مسیرهای تحولی متفاوتی رو طی میکنه. در نتیجه ایتالیا تبدیل میشه به سرزمینی از گویش‌های محلی خیلی مختلف که بهشون تو خود ایتالیا میگن دیالکتی. دیالکتو مفردشه، دیالکتی جمعش، همون دیالکته. دیالکت یعنی گویش. خب این گویش هایی که داره صحبت میشه در مناطق مختلف شبه جزیره ایتالیا برای گویشوران و در واقع افراد و مردم سایر مناطق اصلا قابل فهم نیست. یعنی گویش سیسیلی، ناپولی، رومی، ونیزی، توسکانی، اینا هر کدوم که توی ایتالیا داره صحبت میشه هیچ کدوم حرف همدیگه رو نمیفهمن. یعنی فردی در سیسیل اصلا نمیفهمه یه نفر در فلورانس چی میگه یا اصلا باش بتونه ارتباط برقرار بکنه، اصلا همچین چیزی وجود نداشت. و اساسا اینکه ما به این در واقع زبانها میگیم دیالکت به خاطر اینه که صرفا اینا زبان ملی نشدن، وگرنه به لحاظ ساختمان زبانی هر کدومشون زبانهای کاملی هستن، واژه‌های مختلف، دستور زبان مختلف و قواعد خیلی متفاوتی دارن. تنها چیزی که اینها رو در سطح گویش نگه میداره اینه که اینا در واقع میگم ملی نشدن و به عنوان زبان ملی جایی به رسمیت شناخته نمیشن. به نوعی میشه گفت که اینها زبانهای بی‌ادبیاتن. خب این وضعیت ایتالیا بعد از فروپاشی امپراتوری روم. یه چیزی که باید یکم چکش بزنیم تفاوت لاتین کلاسیک و لاتین عامیانه است. مهمه چون ما اینجا داریم میگیم که وقتی که وحدت سیاسی فرهنگی ایتالیا به هم میریزه، ما داریم راجع به تغییرات لاتین عامیانه صحبت میکنیم. پس مهمه بدونیم چه تفاوتی با لاتین کلاسیک دارن. لاتین کلاسیک زبان نوشتاری رسمی و ادبی اون دور است که بیشتر توسط سیاستمدارا، فیلسوفا و نویسنده بزرگی مثل سیسرون و ویرژیل و اینا استفاده میشه. زبان فاخری است. در واقع زبانی است که در دست نخبگانه. زبانیه که یاد گرفتنش سخت‌تره، قواعد ثابت داره، قواعد محکم و خیلی مشخص‌تری داره، گرامر پیچیده‌تری داره. و امروز اگر بخوایم مثلا لاتین یاد بگیریم، ما داریم لاتین کلاسیک رو یاد میگیریم. این با اون لاتین عامیانه‌ای که صحبت میشه در زبان روزمره و گفتاری مردم عادی اون دوره خیلی فرق میکنه. اون زبان لاتین عامیانه چیزی است یا زبانی است در دست مردم عادی، سربازا، بازرگانا که آدمای تحصیل کرده نیستن، زبان فاخر اصلا لازم ندارن. اساساً بخش‌هایی از این تفاوت‌های زبان فاخر و زبان نازل فلان اینا هم همچین شکلیه دیگه. یعنی زبان سخت‌تر، قاعده‌مندتر فلان اینا که در دست حالا قدرتمندان، ثروتمندان و درباری هاست، تا لاتین عامیانه‌ای که مردم کوچه بازار صحبت میکنن و افرادی که خیلی تحصیل کرده نیستن. گرامرش خب طبعا ساده تره، واژه های متفاوتی استفاده میشه، تلفظش توی مناطق مختلف فرق میکنه. مثل چیزی که مثلا در مورد فارسی میتونیم الان فکر بکنیم. در واقع به قول شاملو میتونیم بگیم که این فارسی دانشکده ادبیات فارسی معیاره که با زبان مردم کوچه و بازار خیلی فرق میکنه. حالا اینکه کدومش زبان اصلی فارسی بهتری و فلان اینا، اون
کامل بحثش جداست، ولی فقط میخوام تفاوتش رو متوجه بشین. خب این لاتین عامیانه اون زبانی است که ما میگیم مادر تمام زبانهای رومی است. در واقع اون زبان لاتین کلاسیک، خب یه چیز حالا میبینیم که کمتر تغییر یافته باقی میمونه، ولی این لاتین عامیانه چون دست مردمه و به صورت ارگانیک داره توسط مردم استفاده میشه در جوامع مختلف، در جاهای مختلف، اونه که دستخوش تغییر منطقه‌ای، دستخوش تغییراتی که در واقع به خاطر زمان به وجود میاد، حمله هایی که میشه یه خوردش حالا نگاه میکنیم، و اونه که داره میره و مثلا زبان ایتالیایی رو میسازه، زبان فرانسوی، اسپانیایی، پرتغالی، رومانیایی، اینا زبانهای مختلف رو لاتین عامیانه شکل میده. میگم چون دست مردمه و مردم دارن استفادهش میکنن، هیچ کنترلی کسی نمیتونه روش داشته باشه اصلا. ولی از اون طرف بعد از سقوط روم، چون ارتباطا کلا قطع میشه، لاتین کلاسیک میره محدود میشه به کلیسا و در واقع زبانی که در دانشگاه ها زبان علم و در واقع دین میشه، و اون چون تسلط روشه، محدود، آدم ها نظارت دارن روش، اون محدود میمونه، بدون تغییر میمونه و خب کارکرد خودش هم داره. ولی لاتین عامیانه میگم میره دست مردم هست، یعنی میره که نه، دست مردم هست و کسی نمیتونه از تغییر اون رو باز داره. خب چه شکلی میشه نگاه کرد به این تغییرات در ایتالیا که این لاتین عامیانه وولگار که تو ایتالیا وجود داره، در جاهای مختلفش هم داره شکلهای مختلفی صحبت میشه؟ سه تا جریان رو میتونیم توش نگاه بکنیم و یکم راجبش صحبت بکنیم. البته تقریبا این سه تا جریان خب در واقع علت شکلگیری گویش‌های همه زبان‌های مختلف یا همه مناطق مختلف میتونه باشه، فقط مختص اینجا نیست. اینجا فقط در واقع اون زبان‌هایی که دارن تأثیر میذارن فرق میکنه، مثلا با یه جایی مثل ایران یا با یه جایی مثل چه میدونم مثلا امریکا و فلان اینا. هر جا زبانی داره شکل میگیره، این سه تا عامل در شکلگیری گویش ها و لهجه ها میتونه شناسایی بشه کما بیش. یکی از موارد تاثیرگذار روی زبان بهش میگیم زبانهای زیرلایه‌ای یا سابستریت به انگلیسی و سوبستراتو به ایتالیایی. چی هن اینا؟ اینا زبان‌های، در واقع اینجوری بگم، اینا فسیل‌هایی هن که از زبان‌های قبلی تو زبان جدید باقی میمونه. یعنی مثلا قبل از اینکه اصلا رومی‌ها ایتالیا رو فتح بکنن، قبل از اصلا شروع امپراتوری روم، اقوام مختلفی اونجا دارن زندگی میکنن. مثلا اتروسکا دارن توی توسکانی زندگی میکنن، مرکز ایتالیا. یونانی‌ها توی جنوب ایتالیا هستن، توی سیسیل هستن. گل‌ها توی شمال ایتالیا می‌بینیمشون و اینا هر کدوم زبان و گویش خودشونو دارن. منتها اینا کاملا از بین میرن بعد از حمله در واقع امپراتوری روم به ایتالیا. از بین میرن این زبان‌ها و این گویش‌ها و این لهجه‌ها، ولی یه سری تأثیراتی ازشون باقی میمونه، مثل الگوهای تلفظی یا برخی از کلماتشون توی زبان بعدی که اونجا شکل میگیره باقی میمونه و خود همین باعث میشه که منطقه های مختلف گویش ها و لهجه های مختلف داشته باشه. یه عامل خیلی تاثیرگذار دیگه که بیشترین تاثیر رو میتونیم بگیم از این گرفته ماجرای شکلگیری گویش ها در ایتالیایی، در واقع زبانهای بالادستی یا زبانهای مهاجمن که سوپر استریت یا سوپر استراتو توی ایتالیا بهش میگن. این زبونهای مهاجمی هستند. این تأثیر در واقع در نتیجه حمله مهاجمانیه که بعد از سقوط روم به ایتالیا حمله میکنن. یعنی کیا؟ یعنی اقوام ژرمن که مثلا اینان دیگه، گوت ها هستن که اینا خیلی تاثیرات محدودی دارن، خیلی سریع میان و از بین میرن، اونقدر تاثیرش رو توی ایتالیا نمیبینیم. لومبارد ها که الان اساسا در شمال ایتالیا، یعنی اون منطقه‌ای که حتی میلان توش قرار گرفته، خب اسم اون منطقه لومباردیاست که
در واقع محل حمله لومباردها بوده که میان در شمال و بخشای از مرکز ایتالیا ساکن میشن و خیلی کلمه‌هایی رو مرتبط با جنگ و در واقع محتوای نظامی و در مورد مثلا بدن و زندگی روزمره اینا خیلی این لومباردها وارد در واقع زبان ایتالیایی میکنن. از اون طرف فرانک ها رو داریم که در شمال غربی میان تأثیر میذارن. بعد نورمن ها رو داریم که اینا در سیسیل و جنوب ایتالیا میان حمله میکنن و کلمات فرانسوی و نورمنی رو وارد ایتالیا میکنن. چند تا از کلمه ها رو ببینیم، چون مثلا انتظار داریم که خیلی از این کلمه ها از مثلا لاتین اومده باشه، ولی میبینیم نه، اینا ریشه ژرمن داره. مثلا اسکینا که یه کلمه لومباردیه، از اسکنا به معنی کمر الان تو ایتالیایی استفاده میشه، یا گوانچا به معنی گونه از کلمه وانکیا داره استفاده میشه، یعنی ریشش از اون اومده. زوپا همون سوپی که خودمون میگیم که در اصل این کلمه به معنی یک تکه نانی که در مایع فرو برده میشه، ولی میاد و زوپا تبدیل میشه به سوپی که امروز تو انگلیسی هم استفاده میشه، ما هم تو فارسی بهش میگیم سوپ. مثلا کلمه استانزا به معنی اتاقه که از کلمه استاندان به معنی ایستادن داره ریشه میگیره. بالکونه توی ایتالیایی همون بالکونی انگلیسیه، یا بالکو که از در واقع کلمه ژرمنی هست. گوئرا به جای اینکه مثلا از بلوم که یه کلمه لاتینه وارد ایتالیایی بشه، از کلمه ورای لومباردی میاد. این دوتا عامل پس در واقع زبانهای زیرلایه‌ای و زبانهای بالادستی، اینا عوامل خیلی شدید تاثیرگذار در شکلگیری گویش‌های مختلف ایتالیایی در مناطق مختلفن. و طبعا یه انزوای جغرافیایی هم که اونجا وجود داره به خاطر شرایط جغرافیایی که هست و مناطق از هم دور افتادن و اینها به خاطر اینکه ارتباطی مردم در این مناطق جغرافیایی مختلف ندارن، خب گویش ها واسه خودشون مستقل دارن تکامل پیدا میکنن، در نتیجه مسیرهای تکاملی مختلفی رو طی میکنن. پس این وضعیت ایتالیاست بعد از بعد از سقوط امپراتوری روم که داره کم کم گویش‌ها و لهجه‌های مختلف توش شکل میگیره، کم کم که نه حتی دیگه شکل گرفته و آدم‌ها دارن با هم ارتباط میگیرن. میرسیم به قرن 14، جایی که یک انقلاب ادبی در فلورانس اتفاق میفته که از دل این انقلاب فرهنگی 3 نویسنده و شاعر بزرگ در فلورانس ظهور میکنن، معروف به 3 تاج فلورانس. کی قرن 14 میلادی هستیم. این 3 تاج فلورانس که خود ایتالیایی بهشون میگن تره کرونه دی فیرنزه، که عبارتند از یک دانته آلیگیری که پدر زبان ایتالیایی میدوننش و نویسنده اثر معروف کمدی الهی لا دیوینا کمدیا که همون سگانه معروفش هست که میشناسیم همه. منتها این کارو میاد خیلی خودآگاه، این آگاهانه تصمیم میگیره این کار انجام بده و گویش عامیانه توسکانی رو برای نوشتن این 3 تا کار انتخاب میکنه و میخواد نشون بده که این زبان عامیانه، این ولگاره، همون زبان عامیانه‌ای که در فلورانس داره صحبت میشه، چه ظرفیت عظیم و عمیقی داره برای اینکه مفاهیم فلسفی، الهیاتی و انسانی رو بتونه به بهترین شکل نشون بده. و کسایی که حالا اگر مثلا ایتالیایی این کمدی الهی رو دیده باشن، اصلا چیزی که راجبش گفته میشه حالا جلوتر خود این یه مانع ایجاد میکنه البته که میبینیمش، اینه که مثلا زمانی که داره راجب دوزخ صحبت میکنه یک ظرفیت زبانی جداگونه نشون میده، زمانی که داره راجب بهشت صحبت میکنه ظرفیت زبانیش یه شکل دیگه اتفاق میفته و مثلا این زبان ها دوتا مثلا جهان متفاوتی رو انگار دارن خلق میکنن. این که میگیم آگاهانه این کار رو میکنه دلیل داره بر این که
صرفاً برنمی‌داره این کمدی الهی رو بنویسه، بعداً اینو تئوریزه هم میکنه. یه رساله‌ای داره به نام The Vulgari Eloquentia، یعنی در باب شیوایی زبان عامیانه، که اونجا میاد گویش‌های مختلف ایتالیا رو بررسی میکنه و استدلال میکنه که گویش فلورانسی چرا از نظرش بهترین گزینه برای اینه که ما به عنوان یک زبان عامیانه و درخشان و فاخر و مثلا یک پارچه بیایم برای کل ایتالیا انتخابش بکنیم و استفاده بکنیم ازش. تاج دیگه، تاج دومی که در اون ترکورون دی فیرنزه میتونیم ببینیم، فرانچسکو پترارکا هست که شاعری است که کتاب معروفی رو، غزل‌های عاشقانه معروفی رو داره در همون سالها به نام کتاب ترانه ها، کنسونیره، که میاد به اون زبان همون دوباره گویش فلورانسیه و اون توش ظرافت و لطافت و در واقع تغزلی که میتونه از گویش فلورانسی بیرون کشیده بشه، استفاده بشه و توی اون ظرفیتش دیده میشه رو توی این کتاب ترانه ها استفاده میکنه. و این تأثیر این جناب فرانچسکو پترارکا اینقدر زیاده که اصلاً بعداً ما یک جنبش ادبی داریم به نام پترارکیسم که در سراسر اروپا پخش میشه و برای قرنها شاعرای هم خود ایتالیایی‌ها، هم شاعرای فرانسه، هم اسپانیا، بعداً حتی انگلیس میان از زبانش تقلید میکنن و خیلی اینطور که منتقدین میگن و میشه ردشو زد، شکسپیر هم در غزلهاش خیلی از این پترارکا یا پترارک خیلی تأثیر میگیره و اینجوریه که اساساً ایتالیایی فلورانس در غنای شعری اروپا اصلا نقش داره. نفر بعدی که میتونیم در این ترکورونه ببینیم جوانی بوکاچوه که نویسنده است و یک مجموعه داستانی رو مینویسه به نام دکامرون که باز اونجا میاد از گویش توسکانی استفاده میکنه برای یک به عنوان زبان استاندارد نثر و داستان سرایی. اهمیت بوکاچو در اینه که نشون میده این زبان توسکانی میتونه همه کاره باشه، میتونه چند اه، کاراکتره باشه و الحان مختلفی رو پی بگیره. مثلا میاد برای اشراف زاده ها لحن میسازه، برای افراد ساده و کوچه بازار باز لحن میسازه و میخواد نشون بده که این زبان انعطاف پذیره و ظرفیت خیلی زیادی داره برای اینکه تبدیل بشه به یک زبان ملی. خب این در واقع سه تا نویسنده‌ای که به عنوان پایه‌گذارا یا سه تا ستون زبان ایتالیایی امروز میشناسیمش، حالا میبینیم با هم که چه جوری این پروسه طی میشه. اه، اما میخوام فقط توجهتون رو جلب کنم به اینکه این فراگیری زبان ایتالیایی در ایتالیا، ببخشید، فراگیری گویش فلورانسی در ایتالیا صرفاً فرهنگی نیست. در اون زمان فلورانس از نظر اقتصادی هم بسیار شهر مهمی است و خیلی تاجرای مهم و عظیمی داره و اساساً حتی یک پدیده‌ای به نام بانک در فلورانس به وجود میاد به خاطر اینکه اینقدر اینا تجارت ها زیاد میشه که اصلا سیستم بانکداری دقیقاً مثل سیستم وسترن یونیون که امروزه مثلا شعبه های مختلفی داره در سراسر دنیا، که شما میری دقیقاً یه پولی رو میذاری توی یکی از شعبه ها، یه رسید میگیری و میری جای دیگه، یا مثلا یه نفر دیگه میره اون پول رو دریافت میکنه. این هم دقیقاً برای اینکه اینا با خودشون پول جابجا نکنن و اینا یه همچین سیستمی مثلا راه میندازن و میتونن این کارو بکنن. خب پس میگم یعنی تک عاملی نیست، یعنی فقط عامل فرهنگ باعث این نمیشه. شما میبینید اقتصاد هم حتما باید در کنار فرهنگ باشه و وقتی این دوتا با هم کار میکنن، حالا میریم جلوتر و میبینیم که چطور میشه یک گویشی به عنوان زبان رسمی یک کشوری انتخاب میشه. خب میایم داستان میرسه به یک فرد باحالی به نام پیترو بمبو، زاده 1470 در ونیز و در گذشته 1547 در
روم یکی از تأثیرگذارترین چهره‌های فرهنگی رنسانس ایتالیا، یه آدم ادیب، شاعر، یه انسانگرا و یک نظریه پرداز ادبی که آخر عمرش کاردینال کلیسای کاتولیک هم میشه. حالا شهرتش اما به خاطر نقشیه که این آدم در استاندارد سازی زبان ایتالیایی ایفا میکنه. چجوری؟ حالا با هم میبینیم. بمبو میاد یه کتابی رو مینویسه که کتاب بسیار مهمیه به نام گفتارهایی در باب زبان عامیانه، پروس دلا ولگار لینگوا، که سال 1525 منتشر میشه. سال 1525 که اون طرف توی آلمان این جناب مارتین لوتر دیگه آتیشاشو سوزونده و تأثیراشو گذاشته و انحصار کلام از کلیسا کم کم دیگه داره به طور کامل خارج میشه. خب میاد اونجا تو اون کتاب گفتارهای در باب زبان عامیانه یه نظریه ای رو مطرح میکنه و نمونه میده. میگه که آقا نویسنده ایتالیایی باید بتونن از بهترین الگوهای قرن 14 میلادی که متعلق به فلورانسه پیروی بکنن. میاد میگه نگاه کن، شما میتونید دوستان عزیز، نویسنده گرامی، شاعران محترم، میتونید برای شعر گفتن زبان و سبک فرانچسکو پترارکو نگاه بکنید، برای نثر هم میتونید برید سراغ زبان و سبک جوانی بوکاچو. خب میگه چی در واقع تحلیلش چیه؟ میگه که این دوتا نویسنده میان زبان توسکانی رو، گویش توسکانی رو به اوج کمال و زیبایی میرسونن و میتونید شما به عنوان مدل استفادهشون بکنید. چرا دانته رو پیشنهاد نمیده در این داستان، با اینکه خیلی هم برای دانته احترام قائله؟ میگه دانته کلمه های سطح پایین و غیر ادبی زیاد داره. اون تیکه‌ای که داره راجع به جهنم و اینا صحبت میکنه، کلمه هاش، جنس زبانی که استفاده میکنه پست، خشن، خیلی دیگه عامیانه است. ولی مثلا برای بهشت خب کلمه های فاخر و اینا استفاده میکنه. و این که بالاتر گفتم که یکی از نقدهایی است که به زبان دانته میکنه این جناب بمبو. خب میایم جلوتر و اینجا میشه جایی که حالا ماشین چاپ به ونیز میرسه و ونیز اواخر قرن 15 و اوایل قرن 16 عملا تبدیل میشه به سیلیکون ولی صنعت چاپ. چرا این اتفاق اونجا میفته؟ چند تا عامل داره. یکی این که ونیز به عنوان قدرت اول تجاری و دریایی اروپا است. جمهوری ونیز اصلا کلا بر دریای مدیترانه تسلط داره، شاهراه اصلی تجارت بین اروپا، امپراتوری بیزانس و شرقه. در نتیجه چه اتفاقی اونجا میفته؟ یک، دسترسی به مواد اولیه اونجا زیاده. ونیز به راحتی میتونست کاغذ، که اتفاقا ایتالیا جز مناطق خیلی مطرحیه در تولید کاغذ مرغوب، به اونجا دسترسی داره، راحت میتونه کاغذ رو از ایتالیا دریافت کنه. از اون طرف هم میتونه فلزات مورد نیاز برای ساخت حروف چاپی رو تأمین میکنه. به خاطر همین داستان تجارت، اینکه قدرت اول تجاری اروپا است. بعد از دسترسی به مواد اولیه، شبکه توزیع هم اونجا آماده است. یعنی کشتی تجاری ونیزی هستند که میتونن به تمام بنادر مهم اروپا و مدیترانه سفر کنن. در نتیجه کتابی که اونجا چاپ میشه، شبکه توزیع و فروشش هم آماده است. در نتیجه یه چاپخونه دار همونجا توی ونیز میتونه مطمئن باشه که محصولاتش سریع میتونه بره به سمت بازارهای لندن، پاریس، قسطنطنیه، اسکندریه. اینا سریع میتونه پخش بشه. در نتیجه خیلی مرغوب و به قولن مطلوب چاپخونه داراست. نکته دومی که توی ونیز وجود داره، ثبات سیاسی و آزادی اقتصادی که اونجاست، که ثبات سیاسی خیلی کم نظیری داره تو اروپایی که اون موقع همه دارن تو سر و مغز هم میزنن و این خودش یه امنیت خاطری رو برای سرمایه‌دار فراهم میکنه که بیاد اونجا یه چاپخونه باز بکنه. دو، اینکه فضای باز، یعنی در واقع زیر مجموعه این ثبات سیاسی و آزادی اقتصادی، باعث میشه که حکومت اولیگارشی اونجا اصلا تاجر بشن.
اولیگارشی که توی جمهوری ونیز حاکم میشه اصلا تاجر بشن و سیاست‌هاشون بره در راستای حمایت از کسب و کار و تجارت آزاد و اینا. و جاهای مختلف دیگه هستن که چاپخونه‌ها تحت کنترل شدید اصناف قرار میگیرن و سانسور و اینا اونجا زیاد میشه. در نتیجه حتی توی ونیز آزادی عمل بیشتری دارید، آزادی بیان بیشتری دارید، در نتیجه اونجا نوآوری و رقابت و اینا هم خود به خود زیاد میشه. از اون طرف خب ساختارش هم اساسا وقتی که قراره که آزادتر باشه، قراره هر کسی هر چاپخونه یه خورده با دست بازتری کار بکنه و خودش تجارتی رو کنترل بکنه، اساسا ساختار کاپیتالیستی اونجا هم تشدید میشه دیگه. و صنعت چاپ هم از طرفی سرمایه اولیه خیلی زیادی میخواد برای اینکه این دستگاه خریداری بشه، دستگاهی که جدیده و تازه داره کم کم جهان رو میگیره. در نتیجه مثل همه محصولات جدید دیگه‌ای که اولش خیلی گرونه و بعد حالا میرسه به تولید انبوه و قیمتش میاد پایینتر، ماشین چاپ هم از این قاعده مستثنا نیست و نیازمند اینه که اونجا اصلا سرمایه وجود داشته باشه که از طریق اون سرمایه رونق چاپ اتفاق بیفته. خب ونیز سیستم بانکداری و مالی قوی داره و میتونه در واقع به کارآفریناش و به افراد مختلف وام بده حتی برای راه اندازی چاپخونه. و از اون طرف هم اساساً ذهنیت و ایده سرمایه گذاری توی ونیز هست. وقتی ثروت هنگفتی اونجا وجود داره که حاصل تجارته، خب سرمایه دار اونجا یعنی وجود داره و سرمایه دارم همیشه دنبال فرصت جدید سرمایه گذاریه. در نتیجه میاد روی این ماجرا سرمایه گذاری میکنه و اونجا خیلی رونق چاپ اتفاق میفته. علاوه بر شرایط اقتصادی و سیاسی، حضور دانشمندا و مهاجرای تحصیل کرده و ماهر هم در ونیز اونجا رو مستعد تبدیل شدن به سیلیکون ولی چاپخونه دارها میکنه بیشتر. چرا؟ به خاطر اینکه ونیز هم خودش هم مثلا دانشگاهی که نزدیکشه، دانشگاه پادووا، اینا مراکز خیلی مهمی هن در اومانیسم و اساسا شوق یادگیری اونجا خیلی زیاده، به خاطر اینکه اونجا ثروت هست و طبعا هر جا ثروت باشه آموزش هم حولش شکل میگیره دیگه. در نتیجه این حضوری که از دانشمندا و ادیبا و دانشجو اونجا میبینیم، خودش به صورت ارگانیک یه بازار آماده و یه تقاضای دائمی برای کتاب و متریال چاپی و کلا اینا به وجود میاره دیگه. در نتیجه اونجا مثلا کتابای کلاسیک یونان و روم، متون علمی و ادبی که تازه داره نوشته میشه از جای مختلف میان و اینا، میتونه اونجا بازار داشته باشه، تقاضا داشته باشه و چاپخونه دارا ترغیب بشن که خب بله مارکت این نزدیک وجود داره، در نتیجه من اینا رو تولید میکنم. علاوه بر این که این بازار رو خود این دانشمندا و ادیبا شکل میدن به عنوان مصرف کننده، حالا خودشون هم اونجا میتونن به عنوان ویراستار و مصحح با چاپخونه‌ها همکاری بکنن که خب این کارو میکنن. و یکی از معروفترین و تاثیرگذارترین همکاری‌ها بین یک آدم ادیب و یه چاپخونه دار، بین همین اه، پیترو بمبو و یه آدمی به نام آلدوس مانوتیوس میشه راجبش صحبت کرد که خیلی تأثیر مهمی داره در انتخاب گویش توسکانی به عنوان زبان ملی ایتالیا. چیکار میکنن اینا؟ خب اون که یه کتاب معروف داره بمبو که راجبش صحبت کردیم، اون رسالش که داره توضیح میده که میشه این دوتا الگو رو به عنوان زبان عامیانه استفاده کرد. منتها اینو میاره در عمل با این آلدوس مانوتیوس که یه چاپخونه ای رو دارن به نام آلدینه پرس، با اون صحبت میکنه و ایدهش رو پیاده سازی میکنه. حتی اونم قبول میکنه. سال 1501 یه نسخه ویراسته شده از اشعار پترارک رو منتشر میکنن. سال 1502 یه نسخه از کمدی الهی دانتر هم منتشر میکنن. این نتیجه در واقع این اتفاق دو تا نتیجه داره. یک، علاوه بر این که خود این کتاب ها و محتواشون جذابه برای بازار، یه اتفاقی میفته توی خود شکل محصول فرهنگی که داره تولید میشه. این آقای مانوتیوس میاد یه کاری میکنه، کتاب جیبی
درست میکنه، کتاب‌هایی که تا قبل از اون اشیاء خیلی سنگین و بزرگ و گرونی هن و همیشه تو کتابخونه‌ان، کسی خیلی نمیتونه جابجاشون بکنه. قطع وزیری جیبی رو این آقای مانوتیوس ابداع میکنه برای اولین بار و کتاب‌هایی که به قول خود ایتالیایی بهشون میگن فرماتو اوتاوو، کتاب‌های کوچیک، سبک و قابل حمل تولید میکنه و این اولین باریه که اساساً مردم میتونن ادبیات رو با خودشون حمل بکنن و این ور اون ور ببرن و بخونن و لذت ببرن و این عملاً کتاب و کتابخونی رو میاد میکنه یه کار دموکراتیک و شخصی، یعنی آدما این کتاب پرشالشونه، هر جا بخوان میبرنش با خودشون. یه کار دیگه ای که میکنه خیلی تاثیرگذاره توی صنعت چاپ، فونت ایتالیک رو طراحی میکنه. فرانچسکو گریفو که اساساً گرافیست، یعنی صفحه آرای چاپخونه مانوتیوسه، بهش سفارش میده و این جناب فرانچسکو گریفو میاد فونت ایتالیک رو درست میکنه. چرا؟ برای اینکه بتونه فشرده تر و جمع و جورتر کتاب ها رو درست بکنه. خیلی دیگه اون فضای زیادی که کتاب های قبلی لازم داشتن و این بتونه یه خورده صرفه جویی بکنه، کتاب های کوچیکتر و جمع و جورتری درست بکنه. خب این کتابایی که بعداً توی در واقع تاریخ حالا چاپ و کتاب و فلان و اینا بهشون میگن آلدین ادیشنز، اینا هم دقت ویرایشی دارن که بمبا انجام میده، هم زیبان، هم قیمت مناسب دارن، هم عملاً یه محصول جدید و یک تجربه زندگی جدید، تجربه زندگی که میشه گفت تجربه ای جدید در زندگی آدم ها ایجاد میکنه، برای همین خیلی طرفدار پیدا میکنه. و اینجا ما متوجه میشیم که بله، ماشین چاپ چجوری میتونه در استاندارد سازی زبان موثر باشه، چون که قبل از اختراع این ماشین چاپ همه موارد دست نویسن و این دقتی که وجود داره بعد از ماشین چاپ داره اتفاق میفته، چون یک کلیشه ساخته میشه و دیگه هر چی بعد از اون چاپ میشه شبیه یک در واقع ریشه است و این دیگه خطاها یا تنوع‌هایی که حتی کاتب‌ها هم در نسخه هاشون اتفاق ممکنه بیفته که میافتاده قطعا خیلی زیاد، توی ماشین چاپ از بین میره. این ماشین چاپ که این در واقع همسانی رو در تعداد بالا به وجود میاره، در واقع چیکار داره میکنه؟ قبلا راجبش مفصل صحبت کردیم. یک، داره تثبیت زبان انجام میده، یعنی نسخه ویراسته بمبو از اشعار پترارک وقتی که در ونیز چاپ میشه، یه خواننده توی پالرمو، یه خواننده توی میلان دقیقاً همون کلمه ها رو میخونه، دقیقاً همون گرامر رو میخونه و دقیقاً املای فلورانسی قرن 14 رو میخونه. و این تکنولوژی باعث میشه که زبان در یک شکل خاصی فریز بشه و تجربه خوندن یک متن یکسان وجود داشته باشه، حتی شکل فونتش و اینا هم یکسان میشه و این تجربه یکسان بودنه باعث میشه که آدم‌ها یک تجربه یکسانی داشته باشن. از اون طرف بازار ملی باید ایجاد بشه براش، یعنی بازار ملی کمک میکنه که بازار ملی برای یک محصول فرهنگی ایجاد بشه. چاپخونه ها برای فروش بیشتر، باز راجع به اینم صحبت کردیم قبلا توی ویدیو دیگه، در واقع میخوان کتابهایی رو برای یک بازار گسترده تولید کنن و مدل زبانی بمبو که میاد به سرعت تبدیل میشه به مثلا زبان پرستیژ و فرهنگ و فخر و فلان و اینا، سریع تبدیل میشه به استانداردی که حالا وقتی شکل میگیره دیگه میتونه هر نویسنده‌ای که آثارش رو به زبان فلورانسی با اون استاندارد با اون سر و شکل اینا مینویسه، برای چاپخونه ها جالب میشه که بیان حالا اونو چاپش بکنن. چرا؟ چون که میخواد این آثاری که داره مینویسه، هر نویسنده‌ای، هر در واقع تولید کننده محتوایی، میخواد که اثرش چاپ بشه و خیلی سریع و گسترده به دست همه برسه و این شکلی میشه که زبان ملی مکتوب ایتالیا شکل میگیره. و این زبان ملی مکتوب ایتالیا تا اینکه بیاد از این زبان در واقع ادبی متعلق به نخبگان در بیاد و تبدیل به زبان شفاهی مردم بشه، زبانی که توده های مردم در زندگی روزمره دارن ازش استفاده میکنن،
قرن‌ها طول میکشه، چون بالاخره اولا این سوادی که باید یاد گرفته بشه خودش زمان بره، بعد اینکه مردم زبان خودشون، گویشی که تا قبلش داشتن استفاده میکردن و بهش صحبت میکردن در زندگی روزمره، اینو بخوان کنار بذارن یه زبان جدیدی رو صحبت بکنن، خیلی طول میکشه. حتی همین الانش هم شما نگاه بکنین، خیلی از ایتالیای قدیمی در مناطق مثلا جنوبی و اینا اون گویش محلی خودشون رو بهتر صحبت میکنن. خیلی سخت در واقع میتونن سویچ بکنن روی ایتالیایی معیاری که وقتی میخوایم مثلا زبان ایتالیایی رو یاد بگیریم اونو یاد میگیریم. حتی مثلا من میشنیدم یه مکالمه ای رو بین یکی از بچهای جنوبی اینجا و مثلا پدرش که زنگ زده بود، داشتن با هم صحبت میکردن به شوخی، حالا به شوخی خنده، که باباش پای تلفن بهش میگفت که مثلا ایتالیایی یاد گرفتی، مثلا چه دستاورد بزرگی، مثلا به یه ایتالیایی بگین ایتالیایی یاد گرفتی دستاورد خیلی بزرگی بوده. این قضیه مال مثلا 15 ساله حدودا. خب تخمینی که وجود داره اینه که مثلا سال 1861 تقریبا میشه گفت 2.5% جمعیت ایتالیا به این زبان فلورانسی صحبت میکنن، حتی با اینکه این دیگه تقریبا شده زبان ملی و اینا. اینجا عملا میان میخوان در واقع برنامه ریزی بکنن و این زبان رو حالا با آموزش و مثلا اینا بیان تبدیلش بکنن به زبان ملی. یه جمله خیلی معروفی داره، یه سیاستمدار خیلی بزرگی داره ایتالیا به نام ماسیمو داتزلیو، که مثلا ببینید اسمش رو خیلی از خیابونا و اینا هست تو ایتالیا. اینا مثلا یه چیزی در حد مثلا مدرس و ایناست، مثلا این همه شهرهای بولوار مدرس دارن، اینجا هم همه شهرهای ماسیمو داتزلیو دارن. که یه جمله معروفی داره میگه لیتالیا فاتا رستانو دا فare l'italiani، یعنی میگه ایتالیا ساخته شد، ایتالیا تموم شد، حالا میمونه فقط ساختن ایتالیایی هاش، که شروع میکنه ایتالیایی ها رو حالا میخواد بسازه. یعنی این جمله شعاری معروفشونه مال داتسلیو. بعد میان چیکار میکنن؟ میان شروع میکنن با استفاده از آموزش اجباری سراسری، خدمت سربازی، بعداً رسانه های خیلی قدرتمندی شکل میدن از جمله رادیو تلویزیون. که دلالی که ایتالیا توی رسانه خیلی خوبه همینه که اصلا ساخت ایتالیا رو میخوان با رسانه انجام بدن دیگه. ببخشید، ساخت ایتالیایی ها رو میخوان با رسانه انجام بدن و مردم رو متقاعد بکنن که به ایتالیایی صحبت بکنن و اینا. برای همین خیلی روی رسانه سرمایه گذاری میکنن، خیلی قوی توی تولید برنامه و اینها. مثلا شبکه رای که شبکه ملی ایتالیاست، خیلی شبکه معروف و خیلی پربیننده و خیلی مفصل و خیلی پرسرمایه است. و این در واقع به تدریج میاد این زبان، در واقع میشه گفت دیالکت فلورانس رو، دیالکت توسکانی رو تبدیل میکنه به زبان ملی ایتالیا. و این قضیه خیلی طولانی هم نیست، قضیه مال میبینیم که مثلا مال سال 1860 و این هاست که همچنان اینا درگیرن با اینکه این زبان رو از یک واحد صرفاً نخبگانی خارج بکنن و زبان مشترک و ملی همه مردم رو بر اساسش درست بکنن. و هنوز حتی میتونم بگم کامل دیدیم مثالش رو، خیلی تیپیکال، پدر و پسری صحبت کردن و همچنان دغدغه آموزش زبان ایتالیایی بین خود ایتالیایی‌ها در بعضی مناطق هنوز هست. و این گفتم شاید براتون جالب باشه که به عنوان یک مثال شاهد اینکه چجوری ماشین چاپ و اقتصاد و سیاست و برنامه ریزی و در واقع که همش برمیگرده به اندیشه سرمایه داری و کاپیتالیسم و همون پرینت کاپیتالیزم یا سرمایه داری چاپ، میاد و کمک میکنه که یک کشوری ملیت پیدا بکنه و زبان پیدا بکنه و زبان ملی خلق بشه و تصمیم گیری بشه که چه گویشی تبدیل به یک زبان ملی بشه در یک کشوری مثل ایتالیا. تا اپیزود بعدی در تماسیم.